فدرال آلمان در حق من صورت گرفتن. این چیزی نیست، این کدام حقیقت ندارد. تنها آنچه که قابل بحث است تو است که ده حقانیت پی بردن است و سر عقلانیت آمدن است. وقتی که ما میبینیم تنها نستونی که حمید کماندو با وجود از اینکه در چندین لایف که سر خوردیم با ما بسیار هم تو گفته مردم فحاشی کرده یا هر رقم گپی که بوده، اما بعد از همین که اون آدم دمی باور رسید که ما وقتی که یک عده را یک تعداد را یک قشری را در درون کشور به نام پنجشیری وقتی دشنام بدم، سر ما دست نوازش از طرف یک جهت کشیده می شود. و اگر ما اونا را فحاشی نکنم و اگر در آدرس احمد شاه مسعود شهید دشنام نتم، ما بالاخره آدم بد می شود. در این باور رسید که این حقیقت نیست دیگه و این انصاف منصفانه نیست که یک تعداد محکوم کنی بدون از این که گناه از او را ثابت بتانی و تعداد دیگر هم تعریف کنی در حالی که گناه از این هم آشکارا باشد. از او لحاظ او آدم در حقیقت پی برد و گفت که ما تا هنوز اگر هر نوع فحاشی کده مر نوع جبهگیری علیه جبهه مقاومت علیه احمد مسعود و خانواده احمد شاه مسعود شهید یا پنجشیری ها و تاجیک ها هر نوع تاخت و تازه که داشته، من بد ندارم. من بد دهی باور رسیدیم که نمی کار ما پوچ است، بیهوده است و ما دارم یک توف سربالا که امگیش از سرزمین خودم است. ای که در سرزمین خودت زندگی میکنی یا از اون جغرافیا هستی، ای که تو چی هستی ای را کس حق نداره که بگه که تو چی باش چی نباش، به خاطر که استقلالیت تا تو داری. حالا در کشورهای بیرونی هم اگر تو میگی که من مسلمان هستم، یهود هستم، عیسوی هستم، گبر هستم، ترسا هستم، کسی حق نداره که بالای تو تعمیل کنه. و از جغرافیای خودت هم تو اگر بگویی که من تاجیک هستم، ازبک هستم، مزار هستم، افغان هستم، کس حق نداره که بگویی که تو اینی چیز باش. وقتی که اینی چیز باش پایش در میان میآید، گپ دیگه از منطق فرا میره و به طرف جهالت و جنون کشانده میشه. این بچه ها هم دینه می باور رسیدن. نستوی نادری هم یک آدمی هست یک عمر در مطبوعات کشور در رسانه ها کار کرده، فعالیت کرده. اگر گذشته و بکرند دیروز خود هم یه آدم تا هنوز جدی تلقی نمیکرد، شاید امروز در این باور رسیده باشه که من منعیس یک خبرنگار و یک جورنالیست نباید تو ظالمانه یک طرف نفی کنم، دشنام بتم، شیرازه کارنامه های مطبوعاتی خود هم خدشه دار بسازم، برای پدر و مادر خودم دشنام کمایی کنم، یک عده زیاد را هم با خود دشمن بسازم، حتی تا حدی که کودک ما هم در بیرون از خانه برای ده ها نفر مورد تحقیر و توهین قرارش بده که گویا کودک های خود بایی نمانند که پدر از یک فحاش است، پدر از یک بی‌تربیه است، بد اخلاق است. اگر تو با این کودک بگردی از این تربیت تو هم خراب بشه. این برای یک پدر واقعا یک پدری که حس آنچنانی داشته باشه غیر قابل تحمل است که کودکش در جامعه مورد تنفر دیگرها قرار بگیره. از اون لحاظ مسئول در این زاویه مسئله را سنجید و در این باور رسید که بالاخره اینمی رای را که من میرم به ترکستان است و من نباید چون این کاری را بکنم. او دوباره دمو باورهای قبلی خودش که امانا همپذیری بوده، همپذیری که اگر افغان در آغوش میگرفته میپذیرفته، پنجشیری رو هم، تاجیک رو هم، ازبک و هزاره رو هم میپذیرفته. از اون لحاظ به عنوان یک ژورنالیست عمومی و ملی کشور و آدم همی دیدگاه خود یک مقدار خانه تکانی کرد. این نه فشار دولت آلمان بوده نه دیگر و نه هم کسی از آدرس نستو شکایت کرده. شخصا امو کسایی که اگر شکایتی هم میکرد
شاید من می بودم، شاید تو می بودی فروتن، شاید مثال سلطانی می بود یا دیگر دوستایی استاد که شیوای بزرگوار، هر کسی، ما قرار کسی داد. اگر در جای نستو بود، شاید امی کسایی را که در برابرش آقای نستو صحبت میکرد یک که دقل از مرجع قانون برش درد سر میشد. ولی هیچگاه هم وطنای ما و همزبانای ما دنبال از این نبودن که خدای نخواسته به نستو مشکل ایجاد شود. نستو درد داشت، نستو در برابرش یک مشت آدمایی که بعد از احمد شاه مسعود در قدرت آمدن رهبریت مدیریت نتانستن، اونمو کارای منفی از اونا باعث ازی شد که نستو بیایه برای قهرمان ملی، برای پسر قهرمان ملی که از نوامیس ملی تمامیت ارضی دفاع میکنه بیایه گپ بزنه. حال که نستو وجدانش بیدار میشه، نباید هم وطنهای ما جرأت از ایرا بکنه بیایه بگویه که ما نستو را ترساندیم. نستو بچه ترس نیست، نستو خدای نخواسته کدام کسی نبوده که از چیزی بترسه و یک کس برش به اساس زور و فشار تغییر دیدگاه نستو را بیاره. نستو وقتی میبینه یک آدمی که رهروایش میایه که رهبرش 4 سال شای آفتاب نمیبینه، او میایه از رهبری خود فرشته درست میکنه، خب طبیعتا نستو هم دیگه خب سکوت کرده نمیتونه در برابر از اینا میسته که بیادر اگر من خود زنی کردم برای احمد شاه مسعود آمدم این حرفا را گفتم، احمد شاه مسعود خب آفتاب باری میدرخشید. مثلا طرفدارای حکمتیار اگر بیان به احمد شاه مسعود بدارت میگن، بزرگشان تسلیم احمد شاه مسعود شد، دستای خود بالا کرد، زانو زد. خب باید اینی رو درک بکنن که احمد شاه مسعود باز اینی طور یک چهره داره. خب آقای نستو اینی میره دیگه وجدانش نگذاشت یک تعداده که موشگونه در حد موش هم شجاعت و مردانگی نه از خودش نه از رهبرش بعد بیاید در برابر قهرمان ملی و تمام ارزش‌ها یک ملت حرف بزنه، بعد نستو سکوت بکنه. ولی بدبختانه یک کسی به نام علی فایق، یک جریان کاذب و غلطی به نام ایالات متحده خراسان ساخته. خراسان خواهی جرم نیست، نام دوم وطنی ماست. ولی آقای فایق یک آدمی مفلوک، یک آدمی که از امی چهرش که وقتی طرفش میبینی 50% خصلت و امو صدیقی زنها را پیدا میکنی. او میای میگه گویا ما نسور ترسانده و یک تعداد دارن به سمت زندان فلان و فلان، این گپی درست نیست، کاذب است، من فروتن رد میکنم. آقای عزیزی پوپل از شما مشنویم برادر، بفرمایید. سلام، سلام خدمت شما، انشاءالله جور صحت باشین. وعلیکم. تا جای ما موضوع بحث گرفتم دوستای عزیز، نستوی نادری با جمیل قادری فرق داره، یا هم نستوی نادری به یاجمل مسعود خیل فرق داره. اینا کستن به شکل مستقیم از طالب دفاع میکردن، بیرق طالب بالا میکردن، مردم های طالب دعوت میساختن و از خاطر طالب تا بیرق های ملی را دودش نام دادن. و نستوی نادری یک ویدیو صریح و یک ویدیو واضح وجود نداره که مستقیم از طالب یا از سیستم طالبانی دفاع کرده باشه. ها کذا از امی معلوم میشه که نستو نباید بترسه و نترسیده، ولی حقش است در چندین لایف ها یادم متوجه شد به خاطر از اینکه در یک مسیر روان بود. ما چندین بار بر در مسیجش در لایف های مستقیم بالا شدم، شاید شما شاهد باشین، دوستا شاهد بودن. ما گفتم یک تبار قائم نگیرین، چون رهبرهای تنظیم های داخلی یا مسئولین اصلی جنگ های داخلی کلگی در اون ملامت است. اگر شما میخواین صحبت از جنایت بکنین، پس گلبدین هم سگ زردادم بسیار انسان ها را کش در درای جلال آباد و از اونی یادواری کنین، و بالاخره تمام سیاف که کلن با شیعه ها مشکل داشتن و بسیار شیعه ها را کشتن از اونها یادواری بکنین. نباید یک سمت و یک سو برین. در این گپ ها ما چندین بار برش گفتیم. و یک موضوع دیگر برای شما بگویم دوستای عزیز، ملت افغانستان، مردم افغانستان، یعنی ملت که غیر وابسته به سیاست مدارا و رهبر هستند، اینها از رهبرهای هفتگانه جهادی در کل ناراض هستند. اینا صدمه دیدن یا کشته دادن، اینا بیوه شدن، اینا یتیم شدن و بسیار مشکلات لنگ شدن، خانهایشان چور شد، حتی دستکای خانهایشان، دروازهایشان، زلفی و کل گپارا اینا چور کردن.
آقای عزیزی پوپل، ما با شما موافق در جنگ های تنظیمی کارایی که نباید میشد متاسفانه اتفاق افتید. حال همی کسایی که مظلوم نمایی میکنن که گویا در جنگ های تنظیمی آسیب دیدن و از طالبم تا دیروز را میگفت هر زدن طالب 300 نفر 200 نفر در انتحارش محکوم میکردن، حال به یک بارگی آمدن. اما دیشب آقای نستو یک چیزی بسیار خوب گفت که یک تعداد موش ها به خاطر خوشخاتمتی باید بیان پنشیری گفته فاشی بکنن، تاجک گفته فاشی بکنن تا نزد طالب موقف و جایگاه پیدا بکنن که فعلا به اندازه یک منگس هم پیش طالب ارزش ندارن، نه دینشون مذهبشون نه هم کدام بزرگشان در کدام جایگاه یا موقف سیاسی و معادلات افغانستان کدام پوزیشنی داره، فقط برده دستا بالا. این امینا همی که بجای بیان از طالب انتقاد کنن که دروازه مکتب را بسته کرده، در گذشته طالب جوانای از اینا را سلاخی کرده، با تمام ارزشای از اینا صدمه دیده، در برابر طالب بیستن برعکس. او برادر همی آقای پوپل، خودت از نظر خودت به صفت یک جوان، آیا مقامتگرار به نظرت رایشان راست است یا طالب؟ وقتی خودت میایی مقامت و شعارش انتخابات است، میگه کل مردم افغانستان برن به اساس رای مردم خود انتخاب کنه، هیچگاه پسر قهرمان ملی احمد شاه مسعود نگفته که ما میایم در چوکی ملا ایت الله میشینم ما هم حکمران هستم. میگه برادر انتخابات، به نظر خودت کدامش خوب است؟ برادر گرامی، متاسفانه در تیک تاک یک مکانیزم به وجود آمده، میگه یک آدم باید 100% تحت رهبری احمد مسعود باشه، غیر از او میگه ای آدم که هست طالب است، تاپی داعش و طالب و ترست سرشان میزنه، در حالی که او آدم داد میزنه چیغ میزنه که ما طالب نیستیم، ما در جمهوریت هم خلاف طالب جنگیدیم و فعلا هم خلاف طالب هستیم، و هر آن انسانی که دو روز مکتب خوانده باشه طبعا که خلاف بستن مکاتب است، خلاف حکومتی است که اون فراگیر نباشه، خلاف ازی است که کسایی که تحصیل کرده و وظیفه نداره فعلا بیکار هستند. در کل ما مردمایی که دو روز مکتب خواندیم خلاف از این مفکوره هستیم، و طالب دوستای عزیز وابسته قوم نیست یا یک مفکوره افراطی است که در ذهنشان است. اگر یک مسلمان چینی هم مفکوره چنینی داشته باشن اون رو در آغوش میگیرن، ولی اگر برادرش هم خلاف عمل امو جنرال چیم امو جنرال مشهور از یاک هستن اون امو هم جنرال مبین بندیش کردن، نه یعنی خلاف از که هر کس باشه، ولو که ما باشم تو باشی پسرشان باشه، اینا را اجازه نمیدن ها کذایی امی مسائل قومی را پس کنید. و هم میایم سر برادرای از آقای عزیزی پوپل، برادر طالب نمایندگی از پشتون نمی کنن. طالب بدخشان جانیتر آدم میکشتگی تر از طالب قنداری کمتر نیست. برادر اینمی پدیدی چتل طالب افغانستان شمول شده، تا دیروز ما متوجه نبودیم، حالا میبینیم که هزاره هم طالب شده. و برادر هزاره که شیعه است، مذهبش در پالیسی طالب خوارج پنداشته میشه، عرب است، مرتد، حتی اونا طالب شده. برادر بینا هم طالب دیگه برف بام طالب را روی بام قاریسا آقای مشعل خپلواک و صدها هموطن هزاره هموطن پشتون و با عزت من گذاشتن جفای بزرگی است. اگر خودت هم با طالب مشکل داشته باشی، ما هیچگاه نگفتیم که مردم 100% یا این شما از احمد مسعود حمایت بکنین. ما میگیم برادرای پشتونمون در برابر طالب سکوت نکنن، اگر میخواین یک حزب خودت درست بکنن بجنگن در برابر طالب. وطن ما اشغال شده، طالب یعنی پاکستانی، اما بدبختانه یک تعداد ایر تعبیر و تفسیری غلط میتن، میگن فروتن متعصب است. نفرین خدا که اگر ما بیاییم به اساس قومیت زبان خدای نخواسته وطن پشتون خود بعد رد بگوییم، این حرفی درستی نیست. ببین محترم، یک موضوع را ما برای شما بگویم. ما پشتونا در گذشته بخصوص در 40 سال گذشته یک رهبر نداریم یا نداشتیم که ما سر از او اعتماد بکنیم. فعلا جوانای ما، بزرگای ما در اینمی خود امریکا و بالاخره در کشورهای مختلف، ما اینمی سابق وزیر داخله بود او را نپذیرفتیم، ما پیش جلالی صاحب رفتیم، ما پیش بزرگای خود که سرشان اعتماد داریم، پیش خود آقای غنی رفتیم، اونا فعلا نمیخوایم. میگه ما باش که برنامه جور کنیم، باز میخوایم یک میکانیزم میسازیم، باز علیه طالب استادگی میکنیم، او هم از نگاه سیاسی از نگاه حربی و جنگی نه. یعنی ما هم خلاف کسی که هستیم میخوایم یک کسی را انتخاب بکنیم که بک‌گراند گذشته و بالاخره مفکوره نداشته باشه که دوباره باز یک جمهوری ایجاد شود، جمهوری هم مثل جمهوری گذشته واره
که جزیره های قدرت باشه، ایره ما نمیخوایم. میایم سر ازاره، ببین دوست عزیز ازاره چی که اگر امیگه هر کس که مثلا خودت در امریکا اگر اینجا 5 سال زندگی کنی پاسپورت امریکایی تو رمیتا جای در جای تو امریکن میشی. در مو افغانستان هر کسی که تبع افغانستان است در جغرافیا زندگی کرده حق توهین و تحقیر نداریم، نباید او را مشخور بگوییم، نباید او را بشکه زرد بگوییم، نباید او را کلابی و امثال هم. اگر شما بگوییم برعکس او هم احساسات آقای عزیزی پوپر، هیچگاه منی فروتن به برادر ازاری خود مشخور نگفتیم. ما تمام القابم نه، اگر یک ویدو پیدا کردین بعد همین نظر گفتین موش، همین نظر خب برتر گوبرادر انسانای موش صفتی که از طالب مایت میکنه، شما تعبیر موش را آورده برچسب قومیت نزنین برادر. موش صفت اگر پشتونی از طالب مایت میکنه، من اینجا شاید تو در فکر صحیح نباشم، من غیر مستقیم واژه موش وکار بردنم که آدم های موش صفتی از طالب مایت میکنن به سمت آقای اجمل میبود. بدبختانه مرا مجبور ساخته که تعبیر بکنم چرا آقای اجمل مسعود خیل از طالب حمایت میکنن. آقای استاد اول میر از شما میشنویم برادر، بفرمایید. احترامات تقدیم برای کسایی که در لایف هست، زیر لایف هست، بسیار زیاد سلام، احترامات خودم را تقدیم میکنیم براتون. امی سوال ما سر امی دو نفری که انمی جا حضور دارن، واقعا در ویدیوهایشان کدام توهین و تحقیر هم نکدیم، با آدرس خودم از امی آقای نستوی نادری را ما باد از این زنده باد میگیم، مشر نستوی نادری میگیم و امی کارش لبک میگیم و ببینیم امی دو دانه چرخگیری که همیشه در بغل نستوی نادری چرخه میگرفتن، یکی جنرال خودخوانده که اسم معنی جنرال رو نمیفهمه که جنرال چی است. استاد اول میر توهین صورت نگیره، نباید توهین نکنیم، نباید توهین بر سمت مکده بر منطقه مکده. اگر احیانا استاد ایکی نستوی نادری توهین میکرد، اگر ای امروز استاد میشد حالا چه میکنه ایجا آمده؟ روی از اینا سیاه است، خواهد سیاه شد، بازم سیاه میشه. در زیر کمپل ششته توهین میکنه به ولایت ما، به زبان ما. نستوی نادری که ما شریک است، خون شریک ما است، بای هر دو چشم هر چی که میگه من میپذیرم. و تو آدمی کاسل است و تو آدمی خواه مال بیاده بیماف و تو رویت سیاه شد، به این دنیا هم سیاه شد، به اون دنیا هم. تو فکر کنی که چرخگیری را طالب نکنی، طالب ارگش تو را قبول ندارد، خصوصا شما دو تا را طالب قبول ندارد، فهمیدی؟ آقای عزیزی جنرال، جنرال کی؟ ضابط تامخانه، ضابط تامخانه آمده جنرال میگیره خود من میشناسم. این ضابط تامخانه آمده خود جنرال معرفی کرده. بلی آج خدا دلم نمیکفه. ضابط تامخانه، ضابط تامخانه چرا نمیگی جنرال گفتی تو؟ و برادر عالمی نظام های ما از هم پاشیده، همین جنرالی و ضابطی و هم اگه یادر اینمه قدر براتون میگم نستوی نادری بعد از این هرچی که گفت سرور ماست، نوکرش هستیم، آدم درست است. دل گپی نستوی نادری را بدلن بعد از این ببینیم که یا چطور کرد شمایت میکنن یا نمیکنن. صرف اینمه قد پیام داشتم خلاص. ضابط تامخانه آمده خود جنرال معرفی کرده، سخنگوی یک تو پشتون نیستی، پشتون مثل تو رو واری متاسب نیست. شک نداری ولی توهینش نکو. حالا که ضابط هم شد توهین نمیکنم. یه از آدرس پشتون ها چطور فهمیدی توهین و تحقیر میکنه به مردم یک سمت؟ میشه ویدیو جور میکنه. شینگری چی هست؟ خوارش شینگری بردم، ننش شینگری بردم، شینگری چی هست؟ شینگری کی را میگه؟ شینگری خواست متاسفانه آقای استاد اولمیر، ما شما احساساتی شدین، خود کنترل نکردین. شینگری چی را میگه؟ شینگری اونو گلندام در پشت رجب هموطن ازاره ما رفت، اونو را شینگری میگن. بالاخره طالب گیرش کرد، زدش شوهرش برادرش کشت، اون را مجبور کرد سنی شوهر برادر اون را شینگری میگن. آقای اجمل مسعود خیلی بفرمایید از خود اگر دفاع نوبت ما نوبت ما است. خب درود بر همه وطندار عزیز ما که یک جایم تا خود تازم زیاد کرده. خب خیر، برحال مسیر ما اجازه نمیتونم قصر تمیم کنیم. دوج هم که من زیاد اخلال کردم، من نمیخواستم که صدای از زیاد نکات پیدا کنه، دشمن از سو استفاده کنه. اول که همه مسعود خیلی عزیز یک موضوعی را بسیار خوب اشاره کرد. بله، در وقتی که تفاهم بین طالبا و دولت امریکا میشه، قبل از او
امریکایی با اعضای ناتو یک نشست میکنند که ما این یک نظام در افغانستان میاریم و تفاهم نیروهای خود کشیدند. در طول 19 ماه خیلی جا افرادگرایی کردن، یک تعداد طالب دفاع کردن. آقای توفان اجمل مسعود خیلی فرار دادی مقصد ستاریز مشنامیم بفرمایید. امیر اجازه، اگر اجازه بدی، اجازه بدی که گپای ما بسیار مهم است که در طول 18-19 ماه فشار یا مکتوب یا بریف در خانه ازیان آمدن دلایل بود، چون یک آینه که دودی در امریکایی به چشم اروپایی مانده بود که فعلا بنا به جنگ اوکراین ما طالبا را آوردیم. شما در اروپا وقتی که میایین 18 دانه ورق خود امضا میکنی، 18 دانه ورق اگر بچی بالای 18 سالت باشه یا خانم بود امضا میکنی که وابسته کنم بالاخره جریان سیاسی که خطرناک در جهان نباشه، سازمان تروریستی او را امضا میکنی که برای تو اسناد قولی را میتن. آقای نستو نادری و یک تعداد آمدن غیر مستقیم از طالب دفاع کردن، سندای هم بودن، اما کسی در برابر از اینا استاد نشد. بدونی که استاد شما اگر کوچکترین حرکت میشد طالبا را لاغل با مدیریت امریکایی و اروپایی قبول نمیکرد، بدونی که مردم شکایت کنه اینا رو میگیرن. خود آلمان ها اینا رو زیر کنترل دارن، ما رو زیر کنترل دارن. در یک قسمت ما موافق هستیم که یک تلنگار شده، اما نسو نادری هنوز برش مکتوب و فشار نامده. نسو نادری تقریبا دو شب قبلش، دینه شب و پریشب نید، دو شب قبل که من از سر کار از میدان هوایی میمودم، نسو نادری لایف داشت که یک بچه چشم سوز دیگه نامش نمیدانم، حمید از کی است. گفتن که ما منطقی کسایی را میبینیم که مربوط احمد شاه مسعود و مکتب خانی احمد شاه مسعود باشه و تمثل ناخداگاه ما در ایستگاه بوس استاد بودیم که سوارشون به سمت خانه بیم دو وارد لایف شدم. یک چند تا بچه ها رو آوردن دو دشنام زدن تا کدن دمیجا گفت که همین سلطانی صاحب بیار که گپ میزنم. من فقط هم تو کوتاه ناشته کردم، تشکر، دو تا استیکر روان کردم، گریه کردم، ما به حال شما گریه میکنم که شما مردم در قرن 21 در گجا روان است، تو خود در گجا بند کردی. بعد من یک ویدیو کشیدم گفتم آقای مسعود نادری من برات احترام دارم، کارکردا و زحمت ها و تلاش هایی که تو در کنار حاجی عارف نوری کشیدی، ما در کابل بودم دو دوره کتما مصاحبه هم کردی، کارکردا و زحمت هایی هیچ کس کسی که وجدان داشته باشه فراموش نمیکنه، اما تو درد دل داری، تو توقع داشتی که در یک روز سخت لاغر می کسایی که به مسیر احمد شاه مسعود در کابل چپ و راست میگردن لاغر تو ستره میگیرم، نگرفتن. حال بر عقده قرار گرفتی، یک سر چدار ناخداگاه آمدی با دل نخواسته، یک قدری که نستو و عمر سوی میشنستم و لاغ ما بشنستیم یا کسایی که ادعا میکنه که زیر فرمان جنگ کردن. او آدم با تمام تحلیل آمد در سر خط در برابر فاشیست، با تمام تحلیل آمد از احمد شاه مسعود دفاع کرد. این تو نبود که کورکورانه بیاد دفاع کنه، اون رنجوی خود داشت، در دل خود داشت، آمد گپای خود زد. من برش ویدیو ماندم گفتم سر دو موضوع کردت بس میکنم، یکی که خودت میگی که چرا احمد شاه مسعود استاد ربانی طالبا رو بالاخره استقبال کرد، در یک قسمت من دلایل دارم، منطق دارم، گپ دارم، سند دارم، ثبوت دارم چرا این کار کرد، و دو خودت کسایی رو میاری که مربوط مکتب خانه است. بیا کسایی که آبرو داره، عزت داره، وقار داره، در لایف جانی جانی و یک تعداد اشخاص نمیره خود به عزت بسازن، میم یک بحث دوستانه میکنیم، اما ناموس ناموس ماست، پدرت پدر ماست، قومت قوم ماست، هیچ وقت مسیر ما برای ما اجازه نمیده که ما کسی رو تامین کنم. ما بارا گفتیم که پشتون واقعی نور چشم است، تاجیکی که در رکاب دشمن در 20 سال پل و پلچک پران دیوال کوتاه‌تر از طالب و پاکستانی ندید، امرو با آدرس ما آمد لوی درسه چه، او تاجیک نیست، او یک آرمان فروش است، او یک بیرق فروش است، او یک ارزش فروش است. ما از اون معطل نمیکنم. او بچه قنداری که در کنار میلر به شهادت میرسه به نام جندال رازیق، ما به غم از او سوگواری میکنم. ما میگم که این سرزمین، سرزمین کل مردم افغانستان است. میم بس میکنیم. بعد از او پیام ماند که من پیام به خودم شریک ساختم. ما گفتم ما در لایف خودت نمیرم. یک لایف میگیریم دو بعدو صحبت میکنیم که بس تاوین نشه. آقای نستو نادری نوشته که من برنامه دارم. خودش آمد برنامه خود گرفت. همین آخر شب 2 بجه شب بود که همین بچه هزاره برادر عزیز هزارگی ما که امید 24 نمیدونم هزاره 24 هزاره 24 کسی از تصویرش هم معلوم نیست. ای از همین بازمانده های خلقی هست، از بازمانده های امین هست، اینا طرفدار هزاره هم نیست، طرفدار یک تعداد پشتون هم که در برابر شورای نظار و مسعود یک چکمیل شیل اقدر داره، این یک کسی هست که وسن پدر پدر کلانش وابستی آقای امین بده در کابل، اینا بالاخره بسیار زمینه برشان مساعد بده، یک بیگ کلا بده، یک نمبر خانه در مکراریان، یک جیپ روسی چپ و راست میگشتن، یک بچه رو به نام اخوانی به نام اشرار میگرفتن، 9 بجه 9 نیم بجه محکمه، 10 بجه در پلگون روان میکردن.
یعنی حالا حق داره که مسعود بگه، چون مسعود تخت تاج از یار شکست استا شد، با وجودی که عامل بدبختی انمی خلقی و کمونیستا بود که یک کسی به نام سردار داوود به شهادت رساندن، افغانستان رو به قرقرا بردن، حال میاد در پشت بچه متعصب تاجیک بود میکنن خدا، در پشت متعصب بچه یزدار بود میکنن، در پشت یک بچه خلقی بود میکنن، دفاع از طالب، اینا کلش ترفند است. ما خوب بشر نیستیم، یک عمر در این جریان ها بودیم و بزرگ شدیم میپایم. اگر برادر ما مشکل داره، بله بله، ما میگیم که در کابل ناخودآگاه جنگ شد، کسی که در نظام هم بود آسیب دید، کسی که نبود هم آسیب دید، کل مردم خلقی نبود، کل مردم پرچمی نبود، کل مردم خوب وابسته آقای امین و کارمل نبود، یا کل مجاهدین هم آدم های پاک و صاف و صادق نبود. به مردانوار صحبت کنیم. اما توی بچه خلقی که دست فاندی در امریکا و اروپا در خانه تان یک مرمی راکت خورد، عوامی دمیر هنوز بعد از 20 چند سال، بعد از 30 سال درک نکرده که امی جنگ به خاطر چی شد؟ آیا مسعود آمده به قضاعت به خاطر جنگ کرد کل مردم کشتار داد؟ آیا آیسای نمیخواست که مردم مظلوم افغانستان با چوب و سوته و تبر و تشه در ازبک و پشتون و باقی و تاجیک و هزاره و ایماق استاد شد، روس شکست داد؟ پاکستان تحمل از ایران نداشت، بانش دیگه چی بود؟ گفت حکومت 245 ساری پشتون ها سپاس سفری شد بزرگ جنگ در داد، عوامل جنگ باید بپذیریم. یک کلام، یک کلام دیگه، یک کلام، اگر قرار به این باشه که یک بچه بی سوادی که در مجاهدین بود آمد در کابل یک آسیب برای تو زد، ما از او دفاع کردم در دانم بزن. من میگم او هم مشکل خدا داشته. چرا اگر تو باور داری که طالب مربوط پشتون نیست، امی شرایط میبینی، امی عزیزم میگم که میای در یک لایفی که هر ساعت به خاطر شش تا خودم میفروشه، قوم خودم میفروشه، می بر من توهین میکنی، بر سبت من توهین میکنی، به زبان هم توهین میکنی، با دعوای زیاد داره که در افغانستان یک دولت همه شمول شاه با آقای غنی و آقای جلالی میه. ما این دوره تصمیم ما ای است که هر شخصی که برای آزادی سرزمین در شرایط سخت صدای خود بلند کرد، با در تالار لوی جلگه حق میتیم که او بیاد سرما وزیر شود. دیگه کسی را حق نمیتیم که 40 سال پیش بورسیه بگیره بره در بیرون با پاسپورت امریکایی بیاد، روز آخر هم مردم افغانستان به تنهایی بانه بره، جوان هلمندی و قنداری و پنشیری و پروانی خون بده، بازوج بیا یک نفر به نام کلان ما بیاره با که آقا ما دولت همه شمول جور میکنیم، مردم دیگه اجازه نمیده، نه تاجیکش نه هزاره. سپاس ستاری سپزر بارتا سپاس. هر شخصی که وطن خود دوست بره در این شرایط بیاد در کنار مشتا شد و خواهی امکمنداره نزنه. همین آقای عزیز، همین آقای عزیز به اترام میذارم. همشنام آقای توفان سلطانی کوتا بعد از شما آقای عزیز صحبت میکنه. امی آقای عزیز، اگر امی آقای عزیز باور به این داره که انمی سر خودش، امی آقای عزیز در امریکا زندگی میکنه، میبینه که در امریکا سیاپوس هم هست، افغانی هم هست، تمام مردم هست برای افغان. وقتی که در این شرایط فعلی دنیا به کجا روان است، ای بیا به عنوان یک بچی باسواد که پدر از هم در نظام خلقی ها بوده باسواد، بالاخره روشن فکر، پشت خاکریز طالب خدا پت کنه، واقعا ننگ نیست. من میگم اگر من مشکل دارم، بیا مشکل مرا بر من بگو، راه حل پیدا کنیم، دنبال راه حل باشیم که نه تو مرا حذف کنم نه تو رما. چرا ما بیم خدا پشت یک تعداد کسایی بود که اصلا مربوط افغانستان نیست؟ عزیز پوپل مایک تو باز کنه بفرمایید. ببین برادر عزیز، ای خلقی و ای جهاد و ای فلانی شورای نظار ای وحدت یا کلش ساخته شده است. ببین رفیق، 80% مردم ما و شما یا بالاتر از 80% مردم ما و شما ملت هستند، ملتی هستند که وابسته هیچ نوع حزب نیستند، نه خود خلقی میگن نه مجاهد، او مردم ماستیم برادر. برو بگراند ما را بخوان، از ما پدر ما منصب دار دولت بود، ولو که او دولت از هر کس بود ولی ضرورت داشت به وطنش منصب دار بود. پدر کلان ما در مرادخانی کابل او زمان دونمونج عسکر بود. ما هیچ وقت وابسته ما بیادر در فامیل ما، در خانواده ما کسی حزبی و کسی نیست که وابسته یک جناح باشه. ما مردم های هستیم بیادر، ملت مظلوم هستیم که هر کس آمد به نام های مختلف ما را سرکوب ساخت و ما زبان از اون مردم هستیم. و یک موضوع برادر آقای پوپل، چی چیز باعث میشه دو سال وطن دروازه مکتبش بسته است برای خزن، اما عکس العمل ندارین؟ هنوز هم غیر مستقیم در برنامه های میرین که برای طالب اتل خطاب میکنن، در برابرشان سکوت میکنین، چرا؟ سکوت هیچ کس نکرده، در جای باید ما شما صدا بلند بکنیم که در اونجا مفید واقع شود. ما سازمان ها داریم، ما اینجا جلسات داریم، ما پست کردیم در فیسبوک خود،
به خاطر از این راه حل میپاله. ما میخواهیم قناعت دنیا را حاصل بسازیم و به دنیا قناعت بتیم که فعلا ما شما طرف گمراهی روان هستیم، ملت ما در گمراهی روان هستند. اینا ای در رسانه های بین الملل و دنیا که یکقدر انتقاد میکنه. آقای عزیز پوپلای فضلی در رسانه عزیز آقای سلطانی یک قضیه یاد داشت بگی. آقای عزیز پوپلای، آیا فضلی آقای غنی محیب به شما سوژه همیتا چی باید بکنین دنبال راهکار هستین؟ یا ای که من نمیفهمم اگر نوره های سوختی گذشته که وطن را و نظام را شیرازش از هم پاشان، اگر اونا به شما الان فرمان صادر میکنه پس استقلال دارین آیا از نظر خودت؟ ما گوش کنین برادر، امی که دنیا فعلا به رسمیت نمیشناسه طالبه و دنیا هر لحظه میگه که باید مکتب باز شوه و میخواد سرش فشار وارد بکنه، ای از مبارزه تیک تاکی شما نیست، ای از مبارزه جوانان است که بسیار به شکل قدرتمندانه فعالیت میکنه و اجازه نمیده که مقاومت نبود دنیا به رسمیت میشناسه. شما ممنون احسان مقاومتگرا باشین در این بابت. اجازه بدید آقای عزیز، آقای عزیز نکته خوب اشاره کرد. آقای عزیز معذرت، اول که خوب هستیم شب در یک بحثی هستیم که آدم های دیگه چمچه نمیزن کوتا خودم اشاره کرد که ما مربوطی هیچ چیز بس کوتا یک سوال دارم، سوال خودش اشاره کرد که ما مربوطی هیچ کس نیستیم، ما مربوط مردم افغانستان هستیم. اگر ما های جامعه ادعا کردیم که ما اعضای حزب سیاسی هستیم، ما میخوایم که افغانستان رو فلان کنیم، ما میگیم که به خاطر وطن، اما چشم خدا باز تو که یک بچه سرخلاص شدی پدر سایمان صاحب بوده غضب نشین، چرا تو بیای مثلا در لایف قرار بگیری که 10 ثانیه باز من مایک ما بسته میکنم. سلطانی عزیز، خط سرخ ما شخص و فرد نیست، نیست خط سرخ ما غنی است، نه احمد چای باباست، نه داوود خان است، نه کسی دیگه است. خط سرخ ما منافع ملی ماست و اگر یک افغانستان حدودم به منافع ملی ما وابسته بود نور چشم ماست. سلامت آقای پوپل. اگر امروز کسایی که ساخته شده به خاطر منافع ملی افغانستان ساخته شده یا به خاطر منافع قوم و سمت ساخته شده، همین سوال رو برام پاسخ بده. در نوبت جواب استاد شیوا صدا رو دارین. بله دارم صدا دارم. بفرمایید. من تصویر رو فعلا نمیبندم، نماز میخونم، باز میام. چطور پایان میبرم نماز نخوانی پس بیارم تا وقت یک تای دیگر بیارم گپ خوب است. استاد شیوا بفرمایید. فروتن صاحب آقای عزیز پوپل گفت که ما پولاد خواندیم پولاد گفت ما مربوط هیچ حزب و تنظیم و جهت نیستیم و ما گفت مربوط ملت کشور هستیم. آقای جبلی گرامی را عرض درود دارم، همچنان آقای علی عزیز و داود احمد طوفان گرامی را همچنان. ببینین در جامعه که یعنی اگر یک اصطلاح چی هست اگر بگویم برات هم خیلی یک اصطلاح معقول معروف دارد بویش هم میگم خیلی زشت است. تنها همه قدر میگم که اگر آدم در جامعه که بیطرف باشه، بیطرف بودن در یک مکسر میمانه آدم که تنها غذا را میخورن و از پایان تفاله میکنن. هیچگاه آدم در جامعه مانند جامعه ما و شما، جامعه که متشکل از اقوام مختلف است، از طیف‌های مختلف است، در اون طور یک جامعه هیچگاه بی‌طرف مانده نمیتونه، ناگزیر است در یک طرف وابسته باشد. این که شما میگین که پدر من منصبدار بود اما در هیچ جهت وابسته نبود، اینمی گپ هیچگاه قابل قبول نیست. چون در ارتش قبلی، در دولت قبلی، وقت نجیب کارمل که وقت وظیفه اجرا میکردی، ناگزیر بودی که اعضای حزب دموکراتیک یا حزب وطن عضویت داشته باشی. ده ها چیز دیگه هم اجباری تعمیدی بود. و امروز که ما میبینیم
درون جامعه ما را، مردم ما را ارزیابی میکنیم، فکر نکنم که از تمام ملت ما به تعداد انگشتای ما آدم های بی‌غرض و بی‌دفاع وجود داشته باشند. هر کسی در جهت وابسته بوده، و وابسته بودن اصلا امو خرد سیاسی ملت ها را سیقل میتن، حالایش میتن. آدم میتونه که در هر جهت که جذب میشه اونمو جهت طبیعیست که یک بخش روشنگری داره، یک بخش بالاخره آگاهی دهی داره که اونمو ورکشاپ ذهنیت دیش میتونه که تو را در یک ترقی و تعالی فکری برسانه. آدم نمیدانه که روزمره یعنی زندگی آدم ها سه جز تشکیل بده که خوردن و خوریدن و ریدن باشه. آدم نمیدانه که صبح برد دکان خود، شب بیای خانه خود، صبح برد دکان خود، شب بیای خانه خود. طبیعیست که هر کسی در او سرزمین وابسته در جهت هست. و امروز ما وقتی که به طرف وضعیت کشور ما میبینیم احساس مسئولیت میکنیم، هر کدام ما که باشیم. ماشاءالله از برکت انقلابای پی در پی در کشور ما دمی 4 دهه پسین به خصوص اینقدر مردم ما از لحاظ فکری و ذهنی انکشاف یافتن که حتی یک گفته ایرانی ها فرغونران و گفته ما شما غلطکران روی جادر و خیابان هم که وقتی ببینیم بشینه وضعیت سیاسی را بر تحلیل میکنه، ارزیابی میکنه. حتی کسایی که مکتب خوانده سیاست فرامنطقه را ارزیابی میکنه، تحلیل میکنه. از این لحاظ نمیتونیم ما بگوییم که سپاس شوی بزرگوار. تشکر آقای احمد طوفان، زیاد انتظار کشیده برادر، بفرمایید بعد آقای علی. سلام آقای جبلی، خوش آمدید میگم. صاحب استاد شوای بزرگوار، علی و جناب جبلی صاحب و فولاد عزیز. فولاد جان نام تا مقصد تغییر میکنه که بخی در ذهنم زود نمیمونه. این قضیه والا اورا شیرزاد مانده بودن، فکر کردن که نمی اوغان از دو میزدن، باز فولاد چنجش کردن. اما حالا بهترین کارا کردی. بفرمایید آقای احمد طوفان. من فقط با خدا همین گپ خراس بگه. یک تعداد اما تخلص که به میشالش خوش نخورد دیگه دنبالش نیست که خدا چه رقم آدم هستی، از اما تخلص قضاوت میکنن. احمد طوفان بفرمایید. دقیقا نمی جناب جنرال اجمن رفت این دوم سیوم لایف هست اصلا درخواست رایی کرده، انترنتش قطع شده بود پیشتر، درخواست رایی کردن اما میمان سخت است و پایان کردن سخت است. یکی از برنامه ها با ثبوت، یکی از بچه های همسایه هایشان قوم خودش ثبوت کشید که آدم بلک لیست است بر سر این کارهایی که کده به انگلیس، و خودش فعلا در چراغای سرخ چکر میزنه تا در چراغای سبز هم گشته نمیتونه. می مبالغه که کرد که پشت سر ما هم انداختن این کسایی را مشکل داره، مشکل پیدا کرده آقای اکمل مسعود خیلی در انگلیس مشکل پیدا کرده. و دیگه اینا کلشان یک گروه بودن در پشت سر، ولی از او پیش هم این بلک لیست شده بود به خاطر کارهایی که کرده بود خلاف، و اینا بلک لیست هستند در اوجه و فعلا هم دولت فرار است. و من خبرش میگم که امیر ریشی که گذاشتی، امی کلاهی که در سر میگونی، په هر لایف که ستن نوز دیر کنزاوی کوي، دیر بد ردی وای خلقو ته دومرش کنزری مکه. و بیا دمو دلته زرازی دی که هغه چلیان غند کې نه خولې دې سر کړی ګیره دې خط صحیح رنگ کړی. نو ولی بیا پس شا چیزی تو طول قومو تا کنزا که نو دقا چه تب یخی ملا موسی دی ما پا نظر بانده ته پا دی جامعه ده دقا جامعه تا تا گرده نست تازه تا تا فقط یو لقب در کام نو دلائی بنزم ته ده دقا خلق کومنس که شیطانت که وی شیطانی گرانه لک زرد درونداوی زان تا پیدا که ایو سره زان تا شخصیت هم که دیشی و سره زان سپکوالیشی خپل جبان کلا دم بلا. نو دې بیا مانه وتښتېدې، خیر ده بل ځای کې دې ګیروم انشاءالله. مننه چې ماته دې وخت راکړه، زه ډېر خسته یم، کار نه راغلی یم صرف دغه او تا ته یو عزیز جان، زه تا ته وایم دغه نه ګرانه، ته هم د موږ په منځ کې چې راځې لایفو کې چې اشتراک کوې ډېر ښه خبرې کوې، ډېر نورمال اعصاب دې نورمالي. ولی نه پوهېږم چې بعضې وخت کله کله زیات وچ کې نو بنده کمسکم. یو دقیقه یو دقیقه یو دقیقه لږ ذره صبر وکړه.
بعض اوقات رازه بیکاری وقتو که چه لگزر طبیعت خیلی نو بد رقم کمزا که ده خی کار نده رو را کم ویدیوگانی چه جوده لگزر زم جوشیم زم زوانیم زم کول اسم چه ده کلک که موضیتی هر چه چوه خب بلا او راز منگو تاس دی وطن تا تکل رو ده خپلا پا منزو که مخامخ کی گو دوستانی و رون امسای و اندیوالانی و حد اقل دو غم رو بو زن تا پریدو چه ده خپل مخ که پری منزو زیتی برادر امی طوفان جان هر عمل عکس العمل داره که پایین مشنوی ما در زندگی یادم نداشتیم دو زدن ولی میبینیم که از حتی تخلص از خاطر امی دو چنج کردم در ویدیو آموزشی برای ما دو نوشته میکردم بلیاز قرآن مجبور میشه انسان تا چی وقت ما قلف کنیم امی تحمل بکنیم سپاس آقای علی ما پوزش دیر انتظار کشیدیم بفرمین برادر سلام به همه دوستایی که در لایو حضور دارن در بالا و دوستایی که میشنون من میخوام چند تا حرف یادداشت گرفتیم بیان بکنم حرف اول ممیسته که آقای نسو در لای خود یک حرف زد و امورم شما متاسفانه یاد کردین که یک توهین آشکار به یک قوم است به نام موش و ای واقعا حرف آقای علی یک چیز سوی تفاهم برات نشه من گفتم یک تعداد اشخاص موش صفتی که برای بشکه زرد لابی میکنن من متاسف دهی هستم وقتی نام موش گرفته میشه یک تعداد بخود نگیره اگر من خدای نخواسته گفتم از آره موش چه ترکایی که دیگه آدم ها میگر زبان ما لاغ شد اگر او را به زبان بیاریم من برداشت شما سوی تفاهم از برادر من میخوایم بیان بکنم آقای نسوی که 2 سال چشم خودم کور انداخته بود گوش خودم کر انداخته بود ظلم 20 ساله طالب ایلا کرد دمی 2 سال هم ظلمش ایلا کرد برایش لابیگری میکردی پول بود هرچی بود نبود امروز وقت در یک لایو میایه یه حرفا رو میزنه و هر اون چی توهینی که بر تاجک بود بر دیگه اقوام بود خودش کرد امروز بر توی تاجک وقت قهرمان میشه بر ما هم امو آدم به نام ظاهر طاهر زهیر اون وقت با طالب استادگی میکنه یک وقت استادگی که یک وقت صلح کرد قهرمان میشه وقت صبر بر ما چی میگم بر ما وقتی یه حرف میزنم موش من میگم تو امروز برای تاجق قهرمان شدی صبر و فصیح الدین لوی درسیس طالبا کس آقای علی سوی تفاهم بر تو نشه من برای تو نستو قهرمان نگفتم ما گفتیم که نستو هیچگاه یک از دوستای ما ترس نبوده یعنی نستو نترسیده که آمده باشان در برابر کسایی که درست است به عنوان یک کنشگر سیاسی میخوایم حرفای بگیم سیاست مدار نسو یک ژورنالیست است و از سیاست هم نمیفهمه او کارایی که او در دوره جمهوریت کرد امروز بچهای مکتب خانه رو خودش بنیانگذار بود توهین میکرد آبرو عزتشان میبرد حیثیت انسان بالاتر از همه چی است ولی او آدم با تمام بی‌شرافتی خود این کارا میکرد متاسفانه امروز او وقت بر یک دمه قهرمان میشه صبر از مچیت بار بکن مولای فصیح الدین قاتل مردم کس امروز یوم بر تو قهرمان میشه امو خراسانی که در جمهوریت دولت پشت می گرفت اما آدم باز بر تو قهرمان میشه سواروس ای از این مشکلات مشکل دیگر میخوایم بیان بکنم دوستای عزیز مثل نستو مثل از این آدم ها نه برنامه داره یک شبه این طرف میلوله یک شبه او طرف میلوله نه کنشگر سیاسی است نه سیاست مدار است این آدم ها انگلای است که فقط توهین یاد داره دشنام یاد داره و همین مشکلات دامن بزنه به نام قوم به نام آقای علی بزرگوار من یک چیز همینجا اضافه کنم جان بدر شاید در جریان نباشی از آره 24 در یک برنامه در زور دور داشت آقای نستوی نادری میگه به مقبره احمد شاه مسعود بشاشم فعلا بله مسعود نیست جایگاه وطن ما در کجا قرار داره آقای نستو اگر واکنش نشان داده ما در خور تمجید دانستیم اما از آرستان بسیار یک شخص به هویت است هویتش نیست ولی نستو میایه با او پشتوانه علمی و ژورنالیستی که داره با او فضایی که داره میای یه حرف میزن از آرستان بسیار شاید بینندش 100 نفر باشه ولی از او آقای نستو نادری یک 1000 نفر است او وقت می باید انگشت نشانه تان کاملا سمت از آره 24 باشه که از آره 24 یک مامیشه فاحشی کلا فاحشی میکنه هر هزاره به قوم تاجک به قوم پشتون به سران ازبک به هر قوم دیگه به نام قوم سمت سودش نام میته نه هزاره است نه انسان است هر بچه تاجک یا هر بچه پشتون هزاره رو مشهور میگه دو میزن دشنام میته این بازم کار انسان نیست حتی انسان شریف هم نیست مسئله دیگر جبهه مقاومت خب در ابتدا همه کسایی که از طالب دلخور بود نظامی های دولت همش آمد در جبهه یک دیش پس اون وقتی دید شرایط آنقدر شما تاجک ها دوستای تاجک کسایی که هوادار جبهه مقاومت هسته
آنقدر مسئله جبهه مقاومت خرد ساختین که اول تاجیکی ساختین، پس آن آمدین پنجشیری ساختین و در بین پنجشیری هم گفته اون خانواده همشای مسعود داخل کردین. غیر از اون کسایی که حتی در اون خانواده همشای مسعود همون کسایی که آمدن اگر یک نقطه میشد او را از او جبهه میکشیدن. مسئله دیگه اش کسایی که من دو دشنام به نام جبهه مقاومت، من از هوادار جبهه مقاومت نه عضوش، هوادار جبهه مقاومت امروز در فضای مجازی آنقدر با آدرس اقوام دعو میزنه، طالب نمیگه چیزه ولی اقوام دعو میزنه، در اقوام دشنام میده. خب طرف قومش وقتی دشنام میشه توهین میشه، طرف میگه میخوام میرم که طالب وقتی آقای علی برادر، بی ما می دیشب واضح گفتم برادرای هزاره ما اگر حق میخواین در افغانستان نظام طالب است، 100% افغانستان گرفته، مقامت هیچ گونه کدام جایی را نگرفته که برادرای هزاره ما بیا بگوی حق ما کجاست و بعد توهین و تحقیر به آدرس پسر قهرمان ملی داشته باشن. خب طالب از طرف در برابر طالب سکوت، برای طالب لابی، برای هم بچه هم چه مسعود فاشی، یعنی با فرش دادن پسر قهرمان ملی میخواد یک ایده از طالب امتیاز بگیرن. بیان بکنم، مقاومت تنها با سلاح نیست. بعض هوادارای مقاومت امروز میگه هر کسی با سلاح آمد مقاومت کرد، اونمو بهترین آدم از کسایی که دیگر هم مقاومت کرد او آدم نیست، او طالب از خودش مقاومت. علی خودت یک مقاومتگر هستی برادر، من نمیگم علی یک مقاومتگر است، علی برادر ما میخوایم بیان بکنم انمی ما شما کل ما مقاومتگر هستیم، ولی اگر من در جبهه احمد نبودم دوستای تاجک ما توهین میکنم میگه تو ضد مقاومت هستی، در حالی که من همیشه طرف ما طرف مردم افغانستان طالب است، کل مردم از طالب ناراضی است، کل مردم همه اقوام زن و مرد از طالب ناراحت است. ما وقتی میایم نیروی خود طرف طالب نمیکنیم، میایم گفته اگر مثلا هر کس قومی میسوزه، تنش ها به وجود میاد، دو دشنام به وجود میاد، وقت گفته اگر سمت و سو به وجود میاد که این می سمت و سو به نفع هیچ کس نیست. هم رقمی شهید مزاری میگه جنگ اقوام فاجعه است، ما در گذشته اشتباه تکرار کردیم، نباید امروز اونمو مسئله را جوانای امروز دامن بزنیم بازم جنگ قومی رو در بتیم که خود ما بدبخت شیم. کوشش بکنیم فضا رو آنقدر باز بکنیم، اگر کسی میای انتقاد میکنه با اندیه قشنگ حرف بزنیم، کاملت باز نکنیم پایین نمیدیم، دشنام بتین تا خدای نخواسته سمت و سوی بره با طالب شوه، گفته اگر بیای طرف تو شوه. طالب امروز وظیفه داره که نقد مردم گوش بکنه، انواع مقاومت وجود داره، مقاومت تنها با زدن نیست، مقاومت با قلم است، با حرف است که ما شما میزنیم، هیچ کدام از طالب راضی نیستیم و طالب یه حرفم باید بشنوه. صدای مردم، صدای همه مردم این همیست که باید گفته اگر جنگ خاتمه پیدا بکنه، اینمی نیروهای مقاومتی که در سمت شمال وجود داره اینمی هم گفته عضو این وطن است، باید از یام پذیرایی شوه، باید در وطن گفته یک سیستم جور شوه. امروز من به عنوان یک انسان از جبهه مقاومت هزاران تا نقد دارم، هزاران تا سوال دارم، ولی از مجاهد جماعت واقعا خسته هستم. به عنوان یک بچه هزاره از مجاهد هر کی برام جهاد می در افغانستان جنگ میکنه خسته هستم، چی طالب باشه چی هر کسی دیگه باشه، چون ما آخرین صدمات یا بدترین صدمات به نام جهاد متاسفانه دیدیم دیگه. کل ما امروز فراری هستیم، از راه دور میگیم مقاومت میکنیم، مقاومت هم باید با سلاح بکنیم. آقا زاده تو در اروپا هستی چه رقمی سلاح میگیری تو؟ او کسایی که تو جا جان میتن صدمه هر حرف ما را هزاران تا انسان زن و مرد در پنجشیر میبینه، در هزارآجات میبینه، در ننګرهار میبینه، در قندهار میبینه. ما شما اگر حرف میزنیم قشنگ حرف بزنیم که ایجاد شوه یک صدای بزرگ که طالب حداقل ما رو به عنوان اپوزیسیون قبول بکنه. امروز طالب حتی ما رو اپوزیسیون قبول نمیکنه به خاطر که ما آقای علی شما از طالب چی توقع دارین؟ کسی که 20 سال مردم افغانستان قربانی کرد که او گویا بیای برفای انسانی شما تمکین داشته باشه، والله بدون مقامت نظامی